سلام، خیلی خوش اومدین به ویدیو جدیدمون. من بهنازم و اینجا کانال بهوارته. امروز قرار با هم دیگه ساخت این جا کلیدی خوشگل شب پرستاره ون گوگ رو یاد بگیریم، هم نقاشیش کنیم هم بدنش رو بسازیم. اگه علاقه دارین میتونین تا آخر ویدیو همراه هم باشین. برای کار امروز شما هم میتونین از گل سفال استفاده کنین، هم میتونین از خمیرهای مجسمه استفاده کنین. من از گل سفال دارم تو این جلسه استفاده میکنم و اول کار حدودا 10 دقیقه باید گلتون رو ورز بدین تا بافتش یک دست بشه، بهش ضربه بزنین و سعی کنین با حرکت دستتون به یه دایره تبدیلش کنین و بعد با تکنیک اسلپ میخوایم این جا کلیدی رو در واقع بسازیمش. برای من نیاز داریم که اول با وردنه کاملا کارمون رو پهنش کنیم. برای دختری که میخواین تصویر سازی کنین و در واقع تبدیلش کنین به اون جا کلیدی، شما میتونین اول اتود بزنین. میتونین با مداد و کاغذ اتود تصویر سازی اون کاراکتری که میخواین رو تصویر سازیش کنین. من تصمیم گرفتم تو قسمت موهاش شب پرستاره باشه و کاراکترش هم یه دختر خانمی باشه که چشاش هم بازه و یه لباس تنشه و موهاش در واقع از بالا وصل میشه به میخ، یعنی به صورت افقی موهاشو سعی کنین یه جوری برش بدین که بتونین وصلش کنین. بعد میذارین روی خمیرتون طرحو میندازین با یک ابزار تیز، همونطور که میبینین طرح افتاده میشه و بعد میتونین برش بدین و بعد میرین سراغ تمیزکاری کارتون. اینجا میتونین جزئیات زیادی رو کارتون اضافه کنین. من از اون مهرایی که توی جلسه قبلی تو ویدیوی قبلی ساختیم برای بافت لباسش استفاده کردم. اگه دوست دارین آموزش این مهر رو یاد بگیرین، لینک ویدیوشو توی دیسکریپشن گذاشتم، میتونین آموزش ساختن مهرها رو یاد بگیرین. من از همون مهرها استفاده کردم و یه قسمتایی رو هم در واقع با خطوطم برش میدم که جای لباس و پورترش هست. برای اینکه برجسته بودن بینی مشخص بشه یک گل اضافه‌ای من قرار میدم و به این صورت اول خراش دادم، آب زدم و بعد فیدش میکنم تا کاملا اتصالش بهتر انجام بشه. بعد از اینکه تمیزکاری‌های نهایی انجام شد، شما میرین سراغ جای کلیداتون. من 3 تا کویل کوچیک برش میدم و بعد با این حرکت دستم در واقع یه فرورفتگی روش ایجاد میکنم که کلیدایی که بعداً قرار میدین داخل این فرورفتگی بمونه و از روی کار نیفته. یعنی دایره‌ای که ایجاد میکنین به خاطر همینه. و بعد با همون تکنیک خراش، چسب گل و یک در واقع فتیله اضافه تر، فتیله یعنی یک گل اضافه تر، فیدش میکنم تا این اتصاله بهتر صورت بگیره. برای 3 تا کار، برای 3 تا آویز در واقع همین مراحل رو انجام میدم. توی مرحله آخر هم یه بار دیگه
با قلممو کارمو تمیزکاری میکنم و اگر نیاز بود چسب گل بیشتری میزنم. چسب گل در واقع اگر نمیدونیم چیه، گل رقیق شده هست. اینجا از یک سیم مفتول استفاده میکنم، به حالت یه حلقه درش میارم و آویزای دیوارکوبم رو داخل گل فرو میکنم و حتما باید سعی کنین که این فرو رفتگی اینقدر خوب انجام بشه که به این صورت بتونین کاملا فید کنین داخلش که از داخل این در نیاد و استحکامش خوب باشه. اینجا کارتون رو میذارین یک روز خشک بشه و بعد از یک روز برمیگردین سنباده میزنین و الان میریم سراغ نقاشی قرار با اکریلیک کار کنیم. من ترکیب رنگا رو جداگانه بهتون میگم و تکنیک هایی که باید استفاده کنین رو هم سعی میکنم بهتون حتما توضیح بدم. اینجا از سفید، یه واحد سفید، نیم واحد زرد و نیم واحد قرمز استفاده میکنم تا یه گلبهی روشن ساخته بشه. اگه دیدین خیلی صورتیه باید یه مقداری زرد بیشتری بزنین که به سمت گلبهی پخته تری بره. اول از همه یه لایه خیلی رقیق به عنوان زیرسازی میذارم خوش میشه. لایه بعدی رو دوباره میذارم تا پوشانندگیش کامل بشه. بعد میام 1 درجه رنگم رو دوباره تیره تر میکنم. تیره تر منظورم اینه که یک پاساژ صورتی تر میکنم، یعنی در واقع یک مقداری قرمز و زرد بیشتری به همون رنگ اضافه میکنم و میام دور تا دور صورتش رو با همون رنگ رقیق شده یه سایه روشنی میذارم و سعی میکنم کاملا فیدش کنم. فید شدنش به وسیله آب انجام میشه و همینطور رنگ روشنی که رو پالتم هنوز خیس دارم. این دوتا رنگ رو با هم دیگه همزمان ترکیب میکنم و اینجا سرعت عمل خیلی مهمه. باید سعی کنین همزمان این رنگا رو با هم روی کار قرار بدین و فید بشن. اگر میخواین گونه ها قرمز تر باشه باید همینطور که میبینین همزمان با آب و رنگ اضافه تر این فید شدن رو انجام بدین. به صورت کلی اگر که نقاشی روی سفال با اکریلیک رو دوست دارین آموزش ببینین، من توی پیجم دوره‌های مقدماتی و پیشرفته نقاشی اکریلیک رو دارم. میتونین تو اون دوره‌ها هم شرکت کنین اگر دوست داشته باشین از پایه شروع کنین. ولی خب برای این کار من سعی می‌کنم که اینجا توضیحات کافی بهتون بدم. بعد از اینکه این مرحله خوش شد، من دوباره یه لایه دیگه رنگ روشن‌تر همون تونالیته رو میسازم و نورهای پورتره رو نشون میدم و یه سایه‌ای هم برای زیر گردن با همون رنگ تیره تر انتخاب میکنم. حالا میرم سراغ آسمون شب پرستارم. شب پرستاره رو اول تقسیمش میکنیم به سطوح ساده رنگی، یعنی رنگای زرد و قرمز ستاره ها رو میذاریم، اون موجا رو با آبی روشن میذاریم و بقیه بک‌گراند هم با آبی تیره اولترامارینمون، این همون آبی کربنی تقریبا میشه، با اون آبی کاملا میپوشونیم. وقتی که 2 لایه این کار رو انجام دادیم و پوشانندگیش کامل شد، بعد میریم سراغ تاشای رنگیش. تا این مرحله ما یه زیرسازی اولیه انجام دادیم. بعد من از شماره در واقع 1 قلمموی تخت رهاورد استفاده میکنم برای تاشای نقاشی شب پرستاره. خب نقاشی شب پرستاره پر از این تاشای رنگیه و شما باید مرحله به مرحله تاشا رو از تیره به روشن در واقع شروع کنین به گذاشتن. یعنی رنگایی که الان گذاشتیم رو 1 درجه روشن ترش میکنیم، اون آبی رو یه کوچولو بهش سفید میزنیم و بعد شروع میکنیم کنار هم دیگه این تاشای رنگی رو میچینیم در جهت اون فرم در واقع موجداری که تو
آسمون شب پرستاره هست و سعی می‌کنیم چیزی شبیه به همون رو پیاده کنیم. ولی قرار نیست عیناً مثل اون بشه، فقط سعی کنید تا جایی که میتونید نزدیک بهش رو پیاده بکنید و همون هم کفایت میکنه، چون کاملا مشخصه که این شب پرستاره است. بعد همین کار رو برای رنگ‌های زرد و نارنجی هم انجام میدیم و توی مرحله آخرش باید یه قسمت‌های تیرگی‌های بیشتری اضافه بکنیم. اینجا من یه رنگ سفید روشن میسازم و به صورت کاملا خشک روی این قسمت میکشم تا بافت فرو رفتگی ها بهتر دیده بشه. در واقع رنگ آبی تیره زیر کار نگه داشته میشه اینجوری و روی کار روشن میشه و ما این برجستگی رو بهتر میتونیم نشون بدیم. بعد وارد جزئیات چشم ها میشیم، لب ها رو اضافه میکنیم و همینطور جزئیات نهایی شب پرستاره. تو مرحله آخر نورهای نهایی رو ما میذاریم، یعنی رنگای روشن ترین رنگایی که هست. و الان اینجا زرد رو با یه مقداری سفید ترکیب باید بکنیم برای اینکه این قسمت ستاره ها رو نشون بدیم و از همون ترکیب زرد روشن و آبی روشن میتونیم برای تاشای نهایی در واقع اون موجایی که تو آسمون هستن هم استفاده بکنیم. یه لایه بعد از این کار من قبل از این کار در واقع کارمو فیدش کردم، یادتون نره اون مرحله رو انجام بدیم برای اینکه یه مقداری شلوغی کار گرفته بشه و تیره تر باشه. بعد هم پشت کار رو میتونین نقاشی کنین. تو مرحله آخر باید وارنیش بزنین. وارنیش میتونین هم به صورت اسپری انتخاب کنین، میتونه اسپری کیلر باشه، هم میتونه وارنیش مایع باشه که برندش هم ترجیحاً از وستا نباشه بهتره. وستا چسبندگی زیادی داره و زردم میشه. از برند ریچ یا کادنس استفاده کنین. از فاصله 30 سانتی متری بهش میتونین اسپری کنین. قبل از اون البته من اینجا با رنگ سفیدم تاشای نهایی نورای در واقع روی صورتش رو اضافه کردم که خیلی کارتون رو جذاب میکنه.
بعد از 1 روز اسپری شما خشک میشه و کارتون آماده استفاده است. این هم شد نتیجه همین کار قشنگمون. امیدوارم بسازین، لذت ببرین و کلی براتون کاربردی و مفید باشه. اگه دوست دارین آموزش‌های بیشتر در این زمینه سفالگری رو یاد بگیرین، میتونین توی چنل من پلیلیست سفالگری با دست رو حتما بهش سر بزنین. لینکشو بالای صفحه براتون میذارم. کلی ایده های جذاب سفالگری و سرامیک اونجا هست. اگرم علاقه دارین نقاشی رو یاد بگیرین، میتونین بیاین تو دوره های من شرکت کنین. توی آدرس پیج اینستاگرامم توی دیسکریپشن هست. میتونین به پیج من سر بزنین و توی دوره ها شرکت کنین و نقاشی با اکریلیک رو یاد بگیرین. مرسی که تا اینجای ویدیو تماشا کردین. یادتون نره که از این ویدیو حمایت کنین، چنل رو سابسکرایب کنین تا منم انرژی بگیرم برای آموزش‌های بیشتر. خداحافظ.